سلام دکتر صاحب عزیز، به مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. ما با ادامه درس های آناتومیمون امروز هم در مورد دیپ مسل صحبت میکنیم. در پارت سومش که در اینجا ما در مورد سگمنتال مسل صحبت میکنیم. در این قسمت ما عنوان میتونم سگمنتال مسل. سگمنت قطعه میگه، یا به خاطر کوچک هستن، به او خاطر قطعه هستن، به او خاطر یا به نام سگمنتال مسل یاد میکنن که یا بعد دو گروه شامل میشن یا هم از جمله دیپ گروپ هستن. در دیپ گروپ ما در دو پارت دیگه انواع دیگه که بود در مورد از صحبت کردیم و در اینجا در مورد آخرینش که به نام سگمنتال مسل یاد میشه در مورد از صحبت میکنیم. خب گفتیم دو گروپ هستن. یک گروپ از این به نام اولش فرست گروپ و سکند گروپ. گروپ اولی، گروپ ثانوی یا دومی. در گروپ اولی یک دانه عضله شامل می باشه، یک نوع، البته به خاطر که تعدادشون زیاد است، یک نوع عضله شامل می باشه که عضله را ما به نام لواتوریس کاستریوم یاد میکنیم. و در سکند گروپ که سکند گروپ به نام ترو سگمنتال مسلز هم یاد میکنن. ترو سگمنتال مسلز یا سگمنتال مسل یا عضلات سگمنتال حقیقی، ترو حقیقی رو ما میتونن، به خاطر که لواتوریس کاستروم که نسبتا طولش بزرگتر می باشه، اما در سکند گروپ کس این سکند گروپ که دو نوع عضلات در اینجا می باشه یا طولشان کوچکتر است، واقعا قطعه هستن، به خاطر یار میگن حقیقی هستن که در اینجا دو دانه هستن. یکی از این به نام انتر سپاینالیس یاد میکنن و دیگه ش به نام انتر ترانسورسال یاد میکنن. این دو دانه عضلات است که در سکند گروپ شامل می باشه. خب ما شما اول در مورد عضله لواتوریس کاستریوم در مورد از این ما صحبت میکنیم. در تصویری رو بر شما نشان میدیم، تمام از این بعد زوم در مورد کلش صحبت میکنیم. خب حالا در مورد عضلات لواتوریس کاستروم صحبت میکنیم. شما ببینید اینی عضلاتی که به این طرف من نشانشون میدم، اینیا تمامشون به نام عضلات لواتوریس کاستروم یاد میشن که دو نوع هستن. یکی لانگ هستن، اینیا طولانی هستن، و دیگه اینی کوچکترشون است که یا را شارت میگیم، با دو شکل میباشن. ما از یک طرف یا را دور ساختیم، از این طرف پاکشون ساختیم، تنها در یک طرف موندیمشون که به خاطر کی طرف عضلات دیگه که است ما در مورد از صحبت میکنیم. شما ببینید اینجا عضلاتی که هستن یا را به نام چی یاد میکنیم؟ این را به نام لواتوریس کاستروم یاد میکنیم. لواتوریس کاستروم عضلاتی هستن که از قسمت ترانسورس پروسس منشأ میگیرن. میبینید از ترانسورس پروسس فقرات ما منشأ گرفته. این یک فقره است و از ترانسورس پروسس منشأ گرفته آمده به قسمت ریب پایینی خود در این ساحه همراه از او یعنی ارتکاز کرده، در این ساحه انسرشن کرده و گفتیم بعد دو نوع هستن، یکی لانگ هستن و دیگه شارت هستن. به طور مثال شما ببینید اینی که از لانگ است، از قسمت اینی فقره منشأ گرفته و طور مثال شما فرض کنید که اینی فقره تی3 است، درست است؟ از تی3 منشأ گرفته آمده در این قسمت با این ریب، با این قبرقه در این ساحه ارتکاز نکرده، بلکه با این قبرقه پایینیش در این ساحه ارتکاز کرده. ببینید یک قبرقه در وسط ماند، در این ساحه ارتکاز کرد. اما یک دانه دیگه که در این ساحه هست شما ببینید، مثلا اینی رو میگیم شارت. به خاطر چی؟ از اینی ترانسورس پروسسی منشأ گرفته، از این ترانسورس پروسسی اینی فقره و آمده به این ریبی که در این پایینش هست همراه از این ساحه ارتکاز کرده. پس ایدی که از شارت است و که از لانگ است، به دو نوع است. و گفتیم که از 37 شروع میشه، از قسمت 37 ترانسورس پروسس فقرات 37 منشأ میگیره، از قسمت گردن از 37 شروع میشه تا به T11 در این ساحه، تا فقره T11 از ترانسورس پروسسشون به شکل جدا یعنی یک دانه مثلا از این ساحه منشأ گرفت، دیگه از این ساحه، دیگه از این ساحه، هر کدامش از هر ساحه منشأ میگیره و در قسمت قبرقه های ما ارتکاز میکنه. این بود لواتوریس کاستروم. بعد از لواتوریس کاستروم دیگه عضله که است در سکند گروپ، او را به نام انتر سپاینالیس ما یاد میکنیم. ببینید در قسمت پایین ما برای شما انتر سپاینالیس نشان میدم. در این ساحه
ببینید در این ساحه اینی عضلات هستن، این در این ساحه برای شما نزدیکتر بسازمش. اینی عضلات هستن که در بین اسپاینوس پروسس ها قرار دارن. میبینید دو دانه هستن، به هر دو طرف انتر اسپاینالس لگامنت میباشن. یکی اینی یک دانه است، اینی دیگهش است، دو دانه میباشن. یا را به نام انتر اسپاینالس لگامنت یاد میکنیم. از یک دانه اسپاینوس پروسس شروع میشن، به اسپاینوس پروسس فقره دیگهش ختم میشن. میبینید به این شکل هستن، یک دانه دو دانه به شکل جورایی هستن. و بعد از اون دیگه عضله که داریم، او عضله رو به نام انتر ترانسورسال یاد میکنیم. ببینید اینی عضله است، این انتر ترانسورسال یاد میکنیم. چرا انتر ترانسورسال میگیم؟ به خاطر که میان ترانسورس پروسس ها یا سیر دارن. این یک دانش است، این هم هست البته به این ساحه، این هم انتر ترانسورسال است. یا در بالاتر برای شما این نشان بتون ببینید، در این ساحه خوبتر است. در این ساحه اگر برای شما نشان بتون، ما این عضلات از این ساحه دور بسازم، این عضلات از ساحه دور بسازیم. شما ببینید این عضلات که در این ساحه هست میان ترانسورس پروسس ها سیر داره. یک ترانسورس پروسس با ترانسورس پروسس دیگر وصل میکنه. یا رو به نام انتر ترانسورسال یاد میکنیم. به این طرف هم موجود هستن و به این طرف هم موجود هستن، به هر دو طرف موجود میباشن. خب همون طور که گفتیم لواترس کاستروم اورجین یا منشأش آن از کدام قسمت است؟ از ترانسورس پروسس فقرات 37 شروع میشه تا به T11. از این قسمت شروع میشن و همون قسمی گفتیم هر کدامش جدا جداست. از یک ساحه منشأ میگیره و دیگه ساحه ختم میشه و به دو شکل بودن، لانگ و همچنان شارت. و انزرشنشون در کدام قسمت میباشه؟ دوباره پس ارتکاز که میکنن در قسمت ریبس، در قبرقه های ما یا عضلاها پایینتر از ورتبرا، ریبس بلو ورتبرا. اما قبرقه پایینتر از ورتبرا در او باز ارتکاز میکنن که بر شما این را نشان دادیم. خب بعد از او دیگه عضله که از او در موردش صحبت میکنیم که انتر اسپاینالس میگیم. عنوان نوشته میکنیم انتر اسپاینالس. انتر اسپاینالس عضلاتی هستند که در میان اسپاینوس پروسس ها یا سیر دارن. between spinous process ها در هر طرف interspinalis ligament. ببینید interspinalis مسل که هستن گفتیم که از جمله مسل های سگمنتال مسلز می باشن و میان اسپاینوس پروسس های دو دانه ورتبرا ها موجود می باشن و در هر دو طرف انترسپاینالس لیگامنت یا قرار دارن و به شکل جورایی هستن. paired short muscles، عضلات کوچک به شکل جورایی می باشن. و بعد از او عضلات دیگه که هستن او را به نام انتر ترانسورسال ما یاد کردیم. انتر ترانسورسال عضلات هستند که عین شکل انتر اسپاینالس او در بین اسپاینوس پروسس بود، اما این در میان ترانسورس پروسس ها سیر دارن. در میان ترانسورس پروسس ها چی است؟ یا موجود می باشن. خب یا هم هستند به شکل جورایی موجود می باشن. paired short muscles می باشن، یعنی به شکل جورایی موجود هستن. هر دوی از این هم انتر اسپاینالس هم انتر ترانسورسال و در هر دو طرف هستن، جوره جوره، به طرف راست به طرف چپ می باشن. وظیفه هر دویش یکسان است. ما در قسمت نشته میکنیم function of both. وظیفه هر دویش چی است؟ وظیفه هر دویش است که یا از جمله postural muscle ها هستند. postural muscles یعنی عضلات وضعیتی هستند. هر دوی از جمله عضلات وضعیتی هستند. زمانی که ما ورتبرال کالم حرکت میتیم، در حرکت دادن از این یا هستند باعث از این میشن که ورتبراها استابیلایز شوند، یعنی ثابت نگه داشته شوند تا که از همدیگر بی جای نشن. خب این وظیفهشون شد. بعد انرویشنشون چیست؟ انرویشنشون همچنان انرویشن هر دوی از این یکسان است. توسط انرویشنشون توسط دورسال رامی آف سپاینال نرو صورت میگیره. یعنی سپاینال نرو ها که
دورسال رمی یعنی بازوی خلفی رو میگن و توسط اسپاینال نرو ها یا چی میشن؟ تاثیر میشن. این که بازوی خلفی چیست، بازوی قدامی چیست، این ما در درس های بعدی که وقت اسپاینال کارد سرش صحبت کردیم. ان شاء الله که درس بعدی ما وقتی که سبکاستالس و توراکو لومبار فاشیا و ایارک ما خلاص کردیم، بعد از اسپاینال کاردش رو میکنیم، اسپاینال نرو ها را که در قسمت تمام از تشریح میکنم که اسپاینال نرو ها چیست، دورسال رمی چیست، تمامشون در موردشون صحبت میکنیم. خب دوستان عزیز، این بود درس امروز ما که در مورد دیپ پارت بک مسل صحبت کردیم. دیپ پارت در اینجا ختم میشه و بعد در مورد سبکاستالس مسلز، سب اکسیپیتال مسلز میبخشید، در مورد سب اکسیپیتال مسلز ما صحبت میکنیم و سب اکسیپیتال تراینگل که یا چی هستن و بعد در مورد توراکو لومبار فاشیا صحبت میکنیم. تا بعد، خداوند یار و مددگار.